خب سلام، بریم سراغ ادامه ماجرا. ما تو اینجا رسیدیم به این مرحله که من فعلا یه را ببندم. رسیدیم به این مرحله که ما رفتیم سراغ پازل df.iLookI و اومدیم به دیکشنری تبدیلش کردیم و در مورد سمافور صحبت کردیم و توضیحات نسبتا کاملی در مورد این قضیه دادیم که آقا این سمافور اصلا اینجا داره چی کار میکنه و چرا داره این تسکه با این سمافوره داره کار میکنه و به ازای هر کدوم از این عملیاته داره، یعنی توتال پازلزمون تو رنج توتال پازلزمون داره یه دونه که یه تسک اتفاق میفته و هر کدومش یه سمافوری داره ورودی میگیره که حالا بعداً وقتی که فانکشن ران پازلز رو دیدیم میتونیم بفهمیم که چجوری داره این کار رو در حقیقت داره اینیشیالایز میکنه این تسکو به طور کلی، این ران پازلز رو. در ورودی باید ما اینجا بدیم بهش سمافور رو، یه سمافور خاص رو باید بهش بدیم. این سمافور رو اینجا داریم ورودی میدیم و اینه max concurrent tsef requests reduce a value if you're getting rate limited by OpenAI. میاد میگه که آقا همزمان چجوری میتونی چند تا در حقیقت تسک درست بکنی که همزمان برن این کار رو انجام بدن. از لایبرری سینگو داره استفاده میکنه و از سمافور داره استفاده میکنه و هر کدومشون مثلا داره 50 تا کارنت ریکوست رو میفرسته سمت اوپن ای آی به ازای هر تسکی که داره ران میشه و بعد میاد میگه که برای تسکی که تو async code از completed تسکس رو داریم کال میکنیم successes و episode idش رو اینجوری نه await task، آره دیگه این تسکه که تو این فوره داشتیمش، میگه successes.append success episode id.append episode id. اگر success بود number of success رو زیاد کن. current همونم میشه linux successes. میگه آقا لاگر اینفو میاد میگه current تعداد پازل مثلا 10 تا پازل completed شده توی successfully if success else unsuccessfully. به هر کدوم از تسکا داره اینجا لاگر برای ما لاگ میندازه که لاگمون رو هم داشته باشیم. بعد میایید سی آی لوئر و سی آی آپر رو در حقیقت مقدار دهی میکنه اینجا که از پروپورشن سی آی داره استفاده میکنه که خب مشخصا این قسمتی هستش که ما باید سراغش برویم. اینجا بازم مشکل رو داریم. آره اینو بذار کپی کنیمش. tell me about خب ببینیم که proportion CI چی هست دقیقا. خب آها خب proportion، این proportion یه تابعی هستش که برای confidence level interval استفاده میشه که حالا اینو ما نمیدونیم چیه دقیقاً الان در حال حاضر، ولی خب باید بریم ببینیم که دقیقاً مفهومش چیه. proportion CI میاد lower bound of confidence interval در حقیقت استخراج میکنه، یه دونه هم upper bound of confidence interval رو استخراج میکنه.
پارامترهاش هم میشه number of successes, number of puzzles solved successfully و current هم میشه total number of puzzles attempts so far. خب که current هم میشه اون تعداد پازلی که به حال تلاش شده که انجام بشه، حالا یه تعدادش سکسس یه تعدادش نیستش. صفحه هم یه ذره کثیفه. خب for example, if number of successes 8 and current is 10, the proportion is 80% success rate میشه این 8 نهم و the CI might be something 55 و 95. خب حالا اینو من نمیدونم چجوری حساب کرد که باید بریم ببینیم مثلا تو فانکشن چیه. show me the source function implementation for in portion CI. خب ببین مثلا داره چیکار میکنه این proportion. Here is a typical implementation of proportion CI function that calculates confidence interval for proportion using the Wilson score interval method. میشه successes تعدادشو بهش میدیم، توتال رو بهش میدیم که همون current میشه، confidence هم که به طور دیفالت میشه یه فلوت 95 صدم و در نهایت یه تاپل از فلوت و فلوت رو برمیگردونه بر ما که در نهایت ماکس و مین رو به ما میده. حالا چیکار میکنه؟ میگه که calculate Wilson score interval for proportion میشه argsش میشه successes فلان اینا که گفتم بهتون، ریترنزش هم میشه topple of lower bound and upper bound. که حالا این چجوری حساب میکنه؟ میاد میگه آقا توتالمون صفره، اگر توتالمون صفر باشه که خب success اصلا معنی نداره، میشه صفر و صفر رو به ما برمیگردن چون تو فرمت فلوت داره برمیگردن، دو تا 0.0 رو برمیگردونه 0.0. بعد میاد Z رو حساب میکنه، Z score for confidence level که میاد میگه stats.norm.ppf که میشه 1 به اضافه confidence تقسیم بر 2. اینو سراغش میریم. P هم میشه successes تقسیم بر توتال که اینو فلوتش رو حساب میکنه. توتالمون مگه اینت نبود؟ خب این الان احتمالا این تایپر رو نباید بده، میتونه فلوت رو تقسیم بر اینت کنه احتمالا و در نهایت به دیتا تایپی که آپر باوند هستش مثلا فلوت احتمالا کست میکنه. مفهوم اینه که اگه اینو مثلا ما بزنیم این جوابش پی ما از تایپ فلوت خواهد بود. دنومینیتور که میشه 1 به اضافه z ضرب در z تقسیم بر توتال، سنتر اجاست که میشه p به اضافه z فلان اینا، اسپریدش میشه mat.sqrt این مقداره رو حساب میکنه، لورش میشه سنتر اجاست منهای اسپرید تقسیم بر دنومینیتور و آپرش میشه سنتر به اضافه اسپرید تقسیم بر دنومینیتور که خب مشخصا باید اینا رو توضیح بدیم دیگه. یه فرمول ریاضیه explain it line by line and deep dive. اینجوری باید چیزش کنیم. من رو بذار تصویرم اینجوری بهتره، یه ذره پایین‌تر اینجا خوبه. میگه که ببینیم ویلسون اسکور اینتروال کلکولیشن لاین با لاین چه شکلی داره کار میکنه. میاد میگه که آقا این کانفیدنس لول رو میاد میگه که این برای adjustmentشه، center adjustment move center slightly from raw proportion. خب بریم اینجا.
میگه زد اسکور کلکولیشن چیه؟ میگه فور کانفیدنس 95% میشه 1 به اضافه 95 صدم تقسیم بر 2. پی پی اف 1.96 تقریبا میشه استاندارد نورمال دیستریبیوشن. من اینو نمیدونم واقعا، باید اینو بریم جلوتر ببینیم مثلا دقیقاً داره چیکار میکنه این پروپورشن، چون فکر کنم مبنای مهمی باشه. بعد میاد را پروپورشن رو حساب میکنه و این داستانا که من حالا فعلا خیلی سراغش نمیرم. میخوام ببینم مثلا tell me about proportion like on 5. خب چیزی که ما conceptually اینو باید ببینیم مثلا دقیقا داره در مورد چی داره صحبت میکنه این پروپورشن. خب میگه که آقا یه bag of marbles شما دارید، basic proportion. حتی این خود کلمه پروپورشن هم اگه ما بخوایم لوکاپش کنیم به نظرم جالبه. این نمیدونم این دسترسی نمیده به این که من از خود لوکاپ مک استفاده کنم. حالا مهم نیست، اینو من بذارید پس توی یه دونه سافاری اینجا من برم تو سافاری پورشن مثلا اینترنت خیلی یاری نمیده. دیکتیشنش هم پریپورشن فکر کنم این یعنی چون چیزی داره اینجا میگه پروپورشن. اینترنت هم اینقدر افتضاحه که part share number of considered in comparative relation in a whole. مثلا the proportion of greenhouse gases in the atmosphere is rising. سهم شیر مجموع داستان اینه. حالا دیگه خیلی فکر کنم لازم نیستش که بیشتر واردش بشیم. سهم میشه مثلا میگه 10 تا ماربل تو توتال داری، 4 تاش آبیه، 6 تاش قرمزه، 40% میشه بلو ماربل، 60% میشه رد ماربل. confidence interval چیه؟ like your chess puzzles. imagine you are playing a game, you solve 8 out of 10 puzzles correctly. میشه 8 از 10 80%. but we are not totally sure if you get exactly 80% right if you played مثلا 100 more times. یعنی 100 بار بیشتری بازی کنیم ما مطمئن نیستیم که حداقل 80%. پس میام از یه proportion CI استفاده میکنیم که این کانفیدنس چیزمون رو یه مقداری تغییر میده. مثلا میگی که we are pretty sure you get between 55% and 89% right if you kept playing. یعنی بحث اینه که آقا من وقتی که 80% مثلا تو 10 تا اومدم در نظر به دست آوردم، این به این معنی نیستش که من 80% واقعی رو دارم به دستش میارم. اینجا باید بگم یه لوئر باندی دارم یه آپر باندی دارم. This is confidence interval CI lower and CI upper. Like it's like saying you're confident your true skill is in this range. یعنی اسکیل واقعی شما بین حالا این 55% تا 89%. خب به شکل accurate نمیتونی شما بگی مثلا 80%. مثلا تو بسکتبال شاتس، حالا شوتس هم میشه مثلا گفت شاتس، میگه آقا 80% مثلا 4 از 50 بزنی تو 80%. اما تو نمیتونی مطمئن باشی که همیشه این 80% رو زدی. یعنی یه پروپورشنی باید در نظر بگیری. خب
حالا مبنای ریاضیاتی که این داره انجام میده از چه روشی استفاده میکنه؟ بهش میگن ویلسون اسکور اینتروال. So now tell me about Wilson score interval in proportion calculating. حالا اومده این آقای ویلسون یا خانم ویلسون، فکر کنم ویلسون، نمیدونم، مهم نیست، یه بنده خدایی به نام ویلسون اومده چیکار کرده؟ اومده این پروپورشن سی آی رو اومده با یه ماده ریاضی اینو به دست آورده که میگه این شکلی ما حسابش بکنیم. Basic proportion with Wilson score. میگه سیمپل ریتش که میشه سکسس تقسیم بر توتال، مثل اون توپای بسکتبال که ما گفتیم 80%. حالا ویلسون اینتروال چی میگه؟ میگه این دقیق تره، میاد سکسس و توتال رو میگیره، میگه بین 55 صدم تا 89 صدم تو شانس داری که درست عمل کرده باشی. میگه اسمال سامپل پروتکشن 1/1 میشه 100%، ولی میسلیدینگه. چرا؟ ویلسون میگه بین 20% تا 95% تو شانس داری که، یعنی درصد موفقیتت هست. اگه یه بازی از یه بازی رو ببری خب 100% میشه دیگه اون بیسیک پروپورشن، یعنی بیسیک شیرت تو در حقیقت میگه 100% من بردم دیگه، پس 100%. اما ویلسون میاد چی میگه؟ میگه نه، یه چیز آماریه. خب میاد میگه نه، بین 20 تا 95%. خب پس وقتی که یه دونه رو از یه دونه برنده شده باشه خب میتونیم بگیم 100%، ولی خب این پروپورشن درستی نیستش و باید بیایم از ویلسون استفاده کنیم. حالا میتونیم یکی از متدامون اینه. این میاد چیکار میکنه؟ میگه آقا تو 1/1 رو برنده شدی، بین 20 تا 95% شانس داری که، یعنی درصدت برای من 20 تا 95%. مشخصا این مقدار اگر عددش بیشتر بشه احتمالاً میتونه نتیجه‌گیری بهتری بکنه. احتمالاً، نمیدونم، تو فرمولش باید نگاه کنیم. میاد چیکار میکنه؟ اول میاد میگه که آقا این را پروپورشنمون رو، همون 100% رو بیا به اضافه زد ضرب در زد تقسیم بر 2 ضرب در توتال کن. خب زد ضرب در زد تقسیم بر 2 توتال چی بود؟ زد ضرب در زد تقسیم بر توتال این بود. 2 هم داشت یه جا، 2 ضرب در 2 بار یه جا کجا حساب کرده بود؟ اینه. ببین این پروپورشنه همون مقدار اولیه بود به اضافه زد ضرب در زد که میشد calculate z score for desired confidence level که 1.96 for 95% confidence میشه. این حالا z score رو فعلا بگذاریم ازش، در نظر میگیریم همین 95% confidence levelمون و میاد این زده رو حساب میکنه که میشه 1.96. خب حالا این 1.96 ضرب در 1.96 تقسیم بر توتال، یک به اضافه این عدد رو میکنه. پس زد ضرب در زد تقسیم بر توتال رو با یک جمع میکنه، میشه denominator for adjustment. خب که حالا این مقداره یک به اضافه زد ضرب در زد تقسیم بر توتال اینجا اومده حساب کرده واسمون یه جایی، یادم نیست کجا حساب کرده، فکر کنم اینجا یه دونه بود ما مقدار حساب کرده بود، یعنی 1.96. ببین زده شد 1.96، این پروپورشنه اصلیمون بیسیکمون میشد 8 نهم، بعد دنومینیتور میشه 1.96 تقسیم بر 10. این 10 چیه؟ فکر کنم توتالمون بود اگه اشتباه نکنم. آره دیگه توتالمون بود، همون کارنتی که تو کد داریم. یک به اضافه این میشه 1.384. حالا سنتر اجاستمنت میشه این 8 نهمه به اضافه 1.96 تقسیم بر 2 ضرب در 10 که میشه 992,000. حالا اسپریت میشه چی؟ میشه این 1.96 که دنومینیتره. بیایم اینو چیکار کنیم؟ 8 نهم رو ضرب در 2 دهم کنیم به اضافه 1.96 ضرب در 4 ضرب در 10 کنیم، بعد کلش رو تقسیم بر 10 کنیم
و در نهایت اینو ضرب کنیم به چی؟ به 1.96 SQRT این رو ضرب کنیم تو این که میشه 247 صدم، میشه اسپریدمون. حالا 992 به منهای 247 میشه 53.8. آپرش میشه چقدر؟ میشه 984 صدم. تقسیم بر 1384 هم میکنیم. 1384 رو کجا به دست آوردیم؟ تو دنومینیتر به دست آوردیمش. حالا ویلسون در مجموع میگه که آقا مقدار بین 54 صدم و 89 صدم وای میسته. خب میشه آپر و لوئر که ما جواب میده. ویلسون ولی مثلا برای 80 تا تقسیم بر 100 تا میاد مقدار رو به ما میگه بین 71 تا 87 صدم. پس مقدار بیشتر، در حقیقت ویلسون اومده یه وزندهی بیشتری کرده به این که شما وقتی تعداد بار بیشتری بازی بکنید، خب تعداد بار بیشتری اتفاق بیفته، اون هپنینگ که باید اتفاق بیفته، مقدار شما میاد نرمال تر میشه. میگه آقا تو 80 تا از 100 تا این بنده خدا اومده موفق شده، پس بین 71 صدم تا 87 صدمه. حالا چجوری اینو داره اعمال میکنه؟ من خیلی میخوام بلک باکس ببینیمش دیگه از اینجا به بعدش، چون واقعا فرمول ریاضیشو باید بریم ببینیم که اصلا تو آمار چرا این مقادیر رو ست کرده واسش. ولی کاری که داره میکنه اینه که میاد ببین زدمون میشه اون کانفیدنس لولمون، خب که حالا واردش نشدیم و شاید جلوتر بهش وارد بشیم، فعلا حالا نمیخوام دارم صحبت کنیم. این کانفیدنس لولمونه. میاد کانفیدنس لولمون رو تقسیم برای توتال میکنه، ضرب دوتاشو. مثلا ما این عدده همیشه بین چیه؟ این احتمالا چون با یک جمع میشه، من نمیدونم حالا این زدر چجوری داره حساب میکنه. میگه که 1 به اضافه 95 صدم تقسیم بر 2. آها PPFش استاندارد نورمال دیستریبیوشن. این PPF هم مهمه، احتمالاً وارد اینم بشیم، ولی خب دیگه آماری خیلی به سافر ربطی نداره، من خیلی واردش نمیشم. این نورمال PPF رو که میاد حساب میکنه برای 1.95 صدم تقسیم بر 2 975 صدم، میاد میگه آقا این اسمارت نورمال دیستریبیوشنش 1.96. اینم آماریه، من وارد این نمیشم قطعاً. میاد میگه 1.96 مثلا کانفیدنس لولمون اینه. بعد اینو میاد چیکار میکنه؟ توان 2 شو تقسیم بر توتالمون میکنه، خب و با یک جمع میکنه. این میشه دنومینیتر که همون 1.96 هستش که به دستش آورده بود. 1.384 بود. 1.96 به توان 2 تقسیم بر 10 به اضافه 1 میشه 384 صدم به اضافه 1. خب و این مقدار 1.384 که از اینجا به دست اومده به کمک این و مقدار، حالا هم کانفیدنسه داره تأثیر گذار میشه توش، هم تعداده. ببین اینجا 2 ضرب در 10 میشه تو سنتر اجاستش، تو اسپریدش 4 ضرب در 10 میشه. یعنی این هر چقدر عدد بزرگتر میشه اون کسره داره دقت بیشتری پیدا میکنه و نکته اینه. فکر کنم دیگه کافیه برای پرپورشن، به نظرم بسته و دیگه بیشتر از این لازم نیست همش توضیح بدیم. خب کجا بودیم؟ اینجا زشت شدن همشون. من تو اینجا بودم که میاد اینجا. پس پروپورشن سی آی رو بر اساس نامبر اف سکسس و کارنت که گفتیم مقدار کلش هست، میاد آپر و لوورش رو به دست میاره و پروگرس بار رو آپدیت میکنه با 1. بعد ست پست فیکس میکنه، مثلا میگه آقا انقدر، این میگه مثلا تا 2 رقم اشار بیا به ما بده دیگه، مثلا یه همچین چیزی. رفرشش هم تو رو میذاریم، داره پروگرس بار هم یه کاری باش میکنه. و کلاینت و تکیودم این زیپه نمیدونم چی کار میکنه، ببینیم چی کار میکنه. زیپ میاد چیکار میکنه؟ combines multiple iterable into a single iterable of tuples. مثال succeeds episode IDs
میاد اینا رو با هم دیگه وقتی زیپ میکنه میشه آوتپوتش زیپ این دوتا که یه چیز عجیبی هم هست. pairs them together for processing feedback، یعنی true رو به A1 تبدیل میکنه، پیر میکنه false رو به B2 و true رو به C3. خب پس این زیپ هم داره چیکار میکنه؟ این دوتا رو با هم دیگه پیر میکنه، دوتا ایتربل رو داره با هم دیگه پیر میکنه و کاری که میکنه اینه که لن سکسس رو به دست میاره، فیدبک با وریانس نیم رو میگه به ما و میگه که اگر اپیزود آیدی مون async with semaphore client dot feedback اپیزود آیدی متریک نیم و پازل سکسس. و در نهایت اینجا کاری که انجام میده اینه که ریترن میکنه سکسسز رو. حالا this train set size will take a while to run 10 minutes with 10 concurrent requests and 1000 examples for best of 5 variants but give statically significant results. میگه number of examples میشه مثلا 1000 تا. میاد یه CSV لیچس ایزی پازل ترین از CSV ها دیتا رو میگیره، بعد اینو میده و پازل دیف هدش هم میذاره number of examples مون. کانکان ریکوست رو 50 در نظر میگیره، سمافور رو کاملا توضیح دادیم که چی کار میکنه. variant stats we can plot later فعلا stats رو داره در نظر میگیره. First let's try a reasonable prompt with GPT-4o mini و تو کانفیگش هست. variant nameش هم میذاریم baseline. میاد HTTP build HTTP میکنه، URL مون میشه localhost 3000، تایم اوتمون 180 ثانیه از کلاینت. ریزالتش میشه run puzzles tensor zero پریری که تو بالاتر توضیح دادیم. پازل DF رو داره بهش میده، variant name semaphore و کلاینت. حالا اینام successes میشه sum results، total puzzles میشه len results، بعد میشه پرینت میکنه variant name number of successes تقسیم بر total puzzles و اینم حالا مقدارش رو میده، پروپورشنش هم داره میده، confidence level مونم میاد میگه CI lower و CN فلان، confidence interval مون ببخشید confidence level مون که همون احتمالاً اون مقدار استاتیک ست شده واسش. در نهایت میاد میگه که آقا توی این مدل انقدر مقدار و انقدر چیز رو داره به ما جواب میده. اینم که خب let's try best of 5 sampling with the same prompt and model. You should see a statistically significant improvement in performance by spreading more compute. خب حالا best of 5 استفاده میکنه. اینجا کاری که کرد اومد best of 5 استفاده کرد. best of 5 وقتی استفاده میکنه همون کارا رو که میکنه. The previous two variants used to same prompt and model. Let's try the best of 5 variants. من نمیدونم این ران بشه، من نمیدونم چه اتفاق میفته. حالا بذار ببینیم اینستالش کنیم ببینیم چیکار میکنه. نمیدونم بشه یا نشه، خیلی بعید میدونم بشه، ولی حالا شاید هم شد. بعد این میاد best of 5 diverse prompts رو چیز میکنه. اینجا میخواد دیگه نمودار بکشه، پلات میخواد بکشه. type to choose اینطور environment دیگه. آره یه دونه پایتون تیری هم بیا چیز کن، اینستال کن، خودش واسمون اینستالش کنه. یه بار دیگه رانش کنیم، اینستالش کن.
اینجا مگه env نداریم ما؟ یه جوپیتر سرور میخواد. اینو من حالا فعلا برام مهم نیست واقعا اینکه ران بشه یا نشه. آه، یه دونه دوست دارم بدونم واقعا چرا داره از پایتون تو این استفاده میشه، ولی حالا چون چیز آماری تو پایتون خیلی بیشتر. اینم که میاد پلات میکشه دیگه، نمیدونم منگین و فلان و بهمان. خب حالا نکته چیه؟ من به نظرم این قسمت دیگه کافیه. ما تو این قسمت رسیدیم به این مرحله که اومدیم فهمیدیم که این داره چی کار میکنه و داره ایسینکو رو کال میکنه، نمیدونم ایسینکو تنسور زیرو گیتوی رو داره استفاده میکنه، میاد بست آف 5 رو استفاده میکنه، مدل بهتری داره ارائه میده بهمون به جای اینکه مثلا از فور او استفاده کنیم. مجموع داستان رو برامون بهتر میکنه تا اینجا تنسور زیرو. تو قسمت بعدی احتمالاً بریم سراغ این که بریم سراغ سورس کدش و ببینیم که دقیقاً عملیاتی که داره انجام میده چه شکلی هست. آیا این کار بیشتر محاسباتی یا ریاضیاتیه، یا پیاده سازیشون چه شکل خاصی قرار گرفته که این کار داره انجام میده. تا اینجا ما یه داکیومنتی از خودشون داشتیم که من فکر میکنم این رو اگر اینجوری ببینیم خیلی راحت تر میشه دید. من اینو ببندم، اینجا هم ببندمش، اینم دون سیو بزنیم، من خودمم بیارم اینور. خب اگر دقت کرده باشید دیروز در مورد این صحبت کردیم، یعنی دو جلسه گذشته در مورد این صحبت کردیم که آقا تنسور زیرو قرار یه فیدبک لوپی رو برای اپتیمایزینگ چی استفاده کنه. فیدبک لوپ ها تو LLM ها داره استفاده میکنه. Turning production data into smarter, faster and cheaper models. میاد میفهمه که کدوم مدل راحت تره، کدوم مدل یعنی هزینه کمتری واسه ما داره برای یه متریک خاصی که داریم استفاده میکنیم، سریعتر انجامش میده و میاد اسمارتر انجامش میده. کل کاری که داره میکنه اینه. مدلی که داره استفاده میکنه ازش آنتروپیکه که همین سونت 3.5 و حالا 3.7 سونت کلا، AWS Bedrock، Azure OpenAPI Service، DeepSeek، Fireworks، GCP و گوگل AI استودیو همون جمینای API و OpenAI و اینجور چیزها رو داره استفاده میکنه و VLLM، XI، همه اینا رو داره استفاده میکنه. XI فکر میکنم مربوط به آره دیگه گروک همین که مال توییتر و آقای ماسک هست. و کاری که میکنه اینه. اینم انجینیرینگشه. ببین یه اپلیکیشن ما داریم، داکش هستیم میتونیم بازش کنیم. یه اپلیکیشن ما داریم Structure Inference و Matrix Feedback.
میدیم به تنسور زیرو گیتوی. چیکار میکنه گیتوی ما؟ اپتیمایز میکنه و اینفرنس اکسپریمنتیشن رو انجام میده، پرامپت، مدل جنریشن، استراتژیز و همه اینجور داستانا. تنسور زیرو چیکار میکرد؟ تنسور زیرو میداد به کلیک هاوس دیتابیس ما که یه دیتابیسی هستش که فقط اپل اونلی است، یعنی هدفی که معمولا از کلیک هاوس استفاده میکنن اپل اونلیه. میاد این حالا چیکار میکنه؟ این دیتا ست رو میده به تنسور زیرو رسیپس و این رسپی هایی که توی تنسور زیرو رسپی داریم میاد میده به پرامپتس و مدل و جنریشن استراتژیز، اپتیمایز پرامپتس و مدل، اینورم اپتیمایز اینفرنس اکسپریمنتیشن. این کل کاری که تنسور زیرو داره میکنه، حالا به شکل خیلی ساده. یه دونه مدل گیتوی که ریترن شده تو راست نوشته شده Unified API Interface for All Module LLM فلان و پینگش هم میگه خیلی پایینه، اوورهدش هم خیلی خفنه، یعنی کم اوورهدش. اومده گفته که مثلا با لایت LLM پراکسی مقایسه کرده خودشو، گفته که آقا من 21 صدم میلی سکند دارم چیز میدم، لیتنسی میدم، اونا 8 میلی سکند دارن میدن. 99% اونا دارن 66 میلی سکند میدن، من حد اکثر دارم 57 صدم میدم. خب این مقدار میانش بود. تو میانه داره 21 صدم میلی سکند داره لیتنسی میده، اونا در حالی که 7 میلی سکند دارن لیتنسی میدن. آره خوب، تعداد بالا خیلی میتونه اثرگذار باشه. بنچمارکش هم گذاشته و موتوری که تو راست طراحی شده که حالا احتمالاً قسمت بعدی بریم سراغ اون گیتوی که تنسور زیرو آورده گذاشته ما بین LLM ها و اپلیکیشن ها که اومده همه این کاری که ما میگیم رو داره تو اون گیتوی هندلش میکنه. و میریم سراغ این قسمت. پس فعلا خدا نگهدار.